دوستای عزیز، ما فکر میکنم ما شما در این دنیا به خاطر عبادت، زحمت کشی، عرق ریزی، به خاطر رسیدن به موفقیت‌های بزرگ زندگی هستیم و آفریده شدیم که باید با عزامات پشت کار خود باید تلاش کنیم. مثل بسیاری کسا که در موفقیت‌های زندگی رسیدن، ما شما به موفقیت‌های زندگی باید برسیم. و ما بسیار زیاد خوشحال هستم دیر بعد از چند ماه دوباره به تمرینات خود برگشتیم. خداوند هزار با شکر، با یک صحتمندی، با یک قوت و با یک انرژی خاص به تمرینات خود ادامه میتم. انشالله آمادگی در مسابقات بعدی میگیرم. دیگه شما هم کوشش بکنین، منتظر کسی نباشین، خودتان زحمت بکشین، تلاش کنین، عرق بریزانین تا در آرزوهایتان، در موفقیت‌های زندگی، در سهولت‌های زندگی برسین و از لحظه خوبی‌های زندگی لذت ببرین. دیگه خداوند با عزت داشته باشید تانه. دوستای عزیز، برادران، خواهران، پدران، مادران عزیز، جوانان، ورزشکارای عزیز، امیدوار هستم از ویدیوهای ما یک چیز بیاموزین و لذت ببرین. ما از حمایت‌ها و از دعاهای شما همیشه لذت بردیم و تشکر میکنیم از شما ملت بزرگ افغانستان. جوانای عزیز، دیگه دوستان دارم، بخیزین برین تلاش کنید، منتظر کسی نباشید کسی بیاد دست شما را بگیره، خودتان دستگیر باشین، خودتان